یه روز که مثل همیشه رفته بودم کتابخونه، همونجور داشتم قفسه‌ها رو نگاه می‌کردم، یک دفعه یه کتابی خیلی نظرم رو جلب کرد. اسمش بود صبح جادویی. برش داشتم دیدم از هالو روده. اتفاقا من قبلا از هالو رود یه کتابی خونده بودم که اصولا از این کتاب‌های انگیزشی می‌نویسه. بعد که ورقه زدم دیدم چه کتاب خوب و پرباریه. یه جمله خیلی خوب داشت توش که نوشته بود که طرز شروع کردن روزمون کیفیت کل روزمون رو تعیین میکنه. بیشتر با خودم فکر کردم، گفتم چه حرف جالبی. همونطور که کتاب و ورق میزدم و چیزهای مختلف در مورد روتین صبحگاهی و نظم صبحگاهی میخوندم، یک دفعه با خودم فکر کردم که چرا من این روتین صبحگاهی رو ندارم، چرا من صبحای نظم خوبی توی صبحام ندارم. خب من سالها ورزش میکردم ولی هیچ وقت این کار رو صبح انجام نمیدادم. دوست داشتم یه چیزی باشه که صبح بتونم ازش انرژی بگیرم، بتونم این حس خستگی و بی‌حوصلگی و بی‌انگیزگی رو نداشته باشم و یه چیزی باشه که بتونه باهاش کل روزم بسازه. مثل همیشه این کتاب رو نشستم خوندم و کلی هم رفتم سرچ کردم، پادکست گوش کردم، چون واقعا میخواستم بدونم که چه چیزی تو صبح میتونه روتین زندگی منو بسازه، روتین صبح منو بسازه. خب اوایلش خیلی سخت بود، چون که هر چیزی که ما بخوایم یک دفعه وارد زندگی کنیم خیلی سخت اولش و به نظر من باید یواش یواش این کارو کنیم. اما به نظر خودم بعد از یه مدتی برام تبدیل به عادت شد، چون که حس می‌کردم وقتی که روزمو با خودم شروع می‌کنم انرژیم بهتره، انگیزم بیشتره، کیفیت روزم بالاتر رفته. اینجا بود که من فهمیدم که اصلا ما چرا باید روتین صبحگاهی داشته باشیم، چرا باید نظم صبحگاهی داشته باشیم. واسه همین من اومدم تو این ویدیو یه نکته‌هایی رو بهتون گفتم که خیلی میتونه بهتون کمک کنه که چجوری روتین صبحگاهی یا نظم صبحگاهیتون رو بسازید، یا اینکه اصلا چه روش‌هایی وجود داره که ما میتونیم باهاش روتین صبحگاهی داشته باشیم. حتما تا آخر این ویدیو رو ببینید، چون آخر ویدیو یه نکته‌هایی رو من میگم که خیلی میتونه بهتون کمک کنه. برای همین اگر که دوست دارید مثل من با قدم‌های کوچیک توی زندگیتون تغییرات بزرگ ایجاد کنید، حتما کانال منو سابسکرایب کنید و در ادامه ویدیو با من باشید. حالا اصلا ما چرا باید روتین صبحگاهی داشته باشیم؟ در واقع ما اگر میخوایم سبک زندگیمون رو اصلاح کنیم، به اون هدفهایی که میخوایم تو زندگی برسیم و زندگیمون یه نظمی داشته باشه، مجبوریم روتین صبحگاهی داشته باشیم. حالا این روتین صبحگاهی میتونه چی باشه؟ این روتین صبحگاهی میتونه مدیتیشن باشه. ما خب انواع مدیتیشن ها داریم که خیلی کوتاه، همیشه ما فکر میکنیم که یه مدیتیشن وقتی میاد تو ذهنمون سریع یه دونه یکی میاد که نشسته ساعتها سکوت کرده به صورت لوتوس نشسته و داره مدیتیشن میکنه. اما مدیتیشن میتونه مدیتیشن هایی باشه که خیلی کوتاه باشه ولی میتونه جزئی از روتین زندگیمون باشه. من امروز تو این ویدیو چند تا مدیتیشن به شما معرفی میکنم که خیلی کوتاهه ولی میتونه کیفیت کل روزتون رو بسازه. مدیتیشن تنفس. توی این مدیتیشن شما کافیه بین 3 تا 5 تا نفس عمیق بکشید. دم، نفستون رو 2 تا 3 ثانیه نگه دارید، دوباره بازدم. این باعث میشه که ذهنمون به حالت آرامش در بیاد تا بتونیم بقیه روز بهتر فکر کنیم، بهتر کارامون رو انجام بدیم. مدیتیشن دوم مدیتیشن قدردانیه. توی این مدیتیشن ما میتونیم هر روز برای 5 تا چیزی که داریم توی زندگیمون و مطمئنا همه ما یه عالمه چیز مثبت داریم توی زندگیمون، ولی کافیه فقط برای 5 تا از چیزای مثبتی که فکر میکنیم که روی زندگیمون تأثیر گذاره قدردانی کنیم. شروع کنیم صبح که از خواب بلند میشیم اول از همه اونا رو بشماریم و بابت اونا قدردانی و شکرگزاری کنیم. مدیتیشن حال حاضر یا مدیتیشن مایندفولنس یعنی زندگی در لحظه ها. این مدیتیشن جز مدیتیشن هاییه که الان خیلی در مورد صحبت میکنن. یعنی ما بیایم تو همون لحظه تمام افکارمون و احساساتمون رو بذاریم تو حال حاضر، یعنی فقط توجهمون تو همون لحظه حال باشه.
نه به گذشته فکر کنیم نه به آینده فکر کنیم و بدون قضاوت روی افکار و احساساتمون تو لحظه حال تمرکز کنیم. این مدیتیشن خیلی میتونه استرسمون هم کم کنه و کاهش بده. اما یکی دیگه از اون مدیتیشن هایی که من همیشه خودم انجام میدم و به نظر من واقعا تاثیر مثبتی داره، مدیتیشن تجسمه. مدیتیشن تجسم یا ویژوالایزیشن در واقع به ما کمک میکنه که ما بتونیم یه تصویر مثبتی از خودمون بسازیم. یعنی چی؟ یعنی که ما بیایم تصور کنیم، چشامون رو چند لحظه ببندیم و خودمون رو در طول روز به بهترین حالت ممکن در حال انجام کارامون ببینیم. این مدیتیشن به ما کمک میکنه که حتی ما اگر که در طول روز داریم کارامون رو انجام میدیم، چون عقب این مدیتیشن کردیم، خود به خود کارمون کیفیت بالاتری داشته باشه، روزمون کیفیت بالاتری داشته باشه. میبینیم که واقعا چقدر مدیتیشن میتونه کیفیت روز ما رو بالا ببره. خیلی تایم کوتاهی از ما میگیره، ولی همین اضافه کردنش به روتین صبحگاهیمون بعد یه تایمی باعث میشه که کل کیفیت روزمون تغییر کنه. یکی دیگه از مدیتیشن هایی که نه تنها ما صبح میتونیم اونو انجام بدیم، به نظر من حتی شبا قبل خواب میتونیم برای اینکه بتونه راحت‌تر خوابمون ببره اونو انجام بدیم و من همیشه اونو انجام میدم. مدیتیشن مانترا. مانترا یعنی که ما یک کلمه رو به تعداد زیاد تکرار کنیم. توی مدیتیشن مانترا شما میتونید یک کلمه رو که حالا دوست دارید، من کلمه دوستت دارم و همیشه مانترا میکنم، شما میتونید یک کلمه رو انتخاب کنید و اونو هی تعداد زیادی تکرار کنید و به نظر من این مدیتیشن خیلی میتونه به نشخوار فکری هم کمک کنه. یعنی اینکه ما هر وقت در طول روز احساس کنیم که یه فکری نشخوار میشه یا تکرار میشه یا باعث افکار منفی میشه، از مدیتیشن مانترا استفاده کنیم. یه کلمه‌ای که به نظر خودمون دوستش داریم، خوشاینده، هی تو ذهنمون تکرار کنیم. این مدیتیشن خیلی تمرکزمون رو بالا میبره. دیگه از کارهایی که ما میتونیم باهاش روتین صبحگاهیمون رو درست کنیم یا بسازیم، دوری از تکنولوژیه. یعنی اینکه ما صبح که از خواب بلند میشیم، به جای اینکه یه راست بریم سراغ گوشی، تلویزیون یا لپتاپمون، در واقع بیایم چیکار کنیم؟ صبح اولین کاری که میکنیم به اونا نگاه نکنیم. ما وقتی میایم صبح سری میریم سراغ گوشیمون، به ذهنمون اجازه نمیدیم خلاقانه فکر کنه، به ذهنمون اجازه نمیدیم آزادانه فکر کنه. در واقع ما این اجازه رو میایم به لپتاپ میدیم، میایم به گوشی میدیم، میایم به تکنولوژی میدیم. این خلاقانه فکر کردن رو از ذهن خودمون میگیریم. اتفاقا تیم فریسن، نویسنده کتاب پرفروش هفته کاری، حرف قشنگی میزنه. میگه که ما شروع روزمون رو وقتی بدون تکنولوژی شروع میکنیم، باعث میشیم که اول از همه ذهنمون آرامش داشته باشه. همینطور بتونیم اهداف کل روزمون رو مشخص کنیم و بدونیم که ما در طول روز میخوایم چه کارایی انجام بدیم و این باعث میشه که ما اولین تایم روز رو متعلق به خودمون بدونیم. چون ما وقتی میایم اولین تایم روز رو با تکنولوژی شروع میکنیم، ذهنمون رو به شدت تحت فشار قرار میدیم. حالا ما چطوری اصلا میتونیم این کار رو بکنیم؟ خب کلا همیشه وقتی یه چیزی میخوایم وارد زندگی کنیم خیلی سخت میشه برای ما. حالا ما چیکار بکنیم که تا خواب بلند میشیم سریع سراغ اسکرین نریم، سریع سراغ تکنولوژی نریم؟ اولین کاری که میتونیم بکنیم اینه که برای خودمون زمانبندی داشته باشیم. مثلا به خودمون بگیم که من امروز که خواب بلند شدم، نیم ساعت اول به هیچ عنوان به گوشی نگاه نمی‌کنم. به 1 ساعت اول به هیچ عنوان پای لپتاپ نمیرم یا پای تلویزیون نمیرم. دومین کاری که میکنیم اینه که ما هممون وقتی میخوایم از خواب بلند میشیم روی گوشیامون آلارم میذاریم. همین باعث میشه که وقتی میخوایم آلارم گوشیمون رو خاموش کنیم، خود به خود نظرمون به چیزهای دیگه تو گوشیمون جلب بشه. بیایم از آلارم‌های غیر گوشی استفاده کنیم، مثل اینکه مثلا از این ساعت زنگدار استفاده کنیم یا از این ساعتایی که باعث میشن ما صبح بتونیم از خواب بلند بشیم. و یه کار دیگه‌ای که میتونیم بکنیم اینه که بیایم در واقع از فعالیت‌های جایگزین استفاده کنیم. یعنی که با خودمون بگیم خب من به جای اینکه امروز صبح بلند شم
1 ساعت به گوشی نگاه کنم، نیم ساعت برم به سمت گوشی، نیم ساعت مدیتیشن کنم، 10 دقیقه مانترا بگم، یا اینکه یک رو ورزش کنم، نرمش کنم، یا یه فعالیتی که حس کنیم که جایگزینه، یه فعالیت بهتر که جایگزین این میشه که ما به سمت اسکرین یا به سمت گوشی یا هر چیز دیگه که تکنولوژی بریم. اما به نظر من یکی از با اهمیت ترین و بهترین روتینای زندگی واسه صبح میتونه ورزش کردن باشه. چون ورزش کردن باعث میشه که به شدت ما صبح وقتی ورزش میکنیم انرژیمون و هوشیاریمون بالا بره. ما چون وقتی ورزش میکنیم اول اتفاقی که میفته انتقال دهنده شیمیایی به نام اندورفین تو مغز ما ترشح میشه و جالبه بدونید که وقتی اندورفین ترشح میشه میتونه باعث انرژی کل روزمون بشه. اتفاقا تونی رابینز در این مورد حرف قشنگی میزنه، میگه حرکت دادن بدن اولین قدمیه که ما میتونیم برای ذهنمون برداریم و در واقع با این کار به ذهنمون نشون میدیم که ما مسئول روزمون هستیم. و چیزی که ما اصلا نمیتونیم انکارش کنیم تاثیر ورزش روی ذهن و بدنه. ما یه تحقیق کردن متوجه شدن وقتی که ما ورزش میکنیم ذهن ما یه پروتئینی به نام BDNF ترشح میکنه. این پروتئین تا حد زیادی میتونه از آلزایمر جلوگیری کنه. علاوه بر اون این پروتئین خیلی نقش مهمی تو تقویت حافظه کوتاه مدت و بلند مدت ما داره. دکتر جان ریتی میگه که ورزش کردن مثل اینه که ما به مغزمون کود بدیم. چون وقتی که ما ورزش میکنیم ترشح پروتئین BDNF باعث میشه که مغز ما خیلی بهتر رشد کنه، خود به خود کارایش بالاتر بره و بهترم یاد بگیره. حالا ما چرا میایم میگیم که ورزش کردن رو باید تو روتین صبحگاهیمون قرار بدیم؟ چون ما وقتی ورزش میکنیم طبق تحقیقاتی که انجام دادن ورزش کردن باعث میشه که ما زندگیمون یه نظم خاصی پیدا کنه و خود به خود عادتهای منظم وارد زندگیمون بشه. رابین شارما نویسنده کتاب باشگاه 5 صبح میگه ورزش کردن باعث میشه ذهن ما توی شرایط ایدئالی قرار بگیره که خود به خود نظم توی ذهن ما نهادینه بشه. حالا که در مورد اهمیت روتین صبحگاهی و تاثیراتش روی زندگی صحبت کردیم نباید اینو یادمون بره که واقعا تغییرات بزرگ توی زندگی همیشه از قدم‌های کوچیک شروع میشه و اینکه شاید اولش به نظرمون خیلی سخت بیاد یا اینکه نتونیم منظم انجام بدیم، اما با قدم‌های کوچیکی که برمی‌داریم یواش یواش تغییرات بزرگ توی زندگیمون ایجاد می‌کنیم. همین باعث میشه که یواش یواش این تغییرات رو روی زندگیمون و روی کل دستاوردامون ببینیم. اینکه به نظر من واقعا روتین صبحگاهی یه فرصت طلاییه برای ما که ما بتونیم با روتین صبحگاهی نظم کل روزمون رو ایجاد کنیم و بتونیم از قدم‌های کوچیک شروع کنیم تا تغییرات بزرگ ایجاد کنیم. حالا به نظر من نوبت شماه که شروع کنید از همین امروز با همین قدم‌های کوچیک برداشتن یه تغییرات زیادی رو تو زندگیتون ایجاد کنید. لطفاً اگر که ویدیو من رو دوست داشتید توی کامنت برای من بنویسید که چه کاری رو شروع کردید که تونسته، چه کار کوچیکی رو شروع کردید که تونسته تغییرات بزرگی رو تو زندگیتون ایجاد کنید. و بازم مثل همیشه یادتون نره که هر قدم کوچیکه که میتونه یه تغییر بزرگ تو زندگیمون ایجاد کنه.